درود بر شما دوستان و همراهان عزیز مجموعه حساب تویوب. من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه در جلسه گذشته ما موضوع رویداد مالی رو با هم بررسی کردیم. من براتون شرح دادم که رویداد مالی چیه و اگه ما بخوایم یک رویداد رو به عنوان رویداد مالی تلقی کنیم، اون رویداد باید چه ویژگی هایی در سازمان یا شرکت ما داشته باشه. اما این جلسه ما در قسمت دوم از فصل 4 دوره مقدماتی در این بخش از فصلمون هستیم و در این جلسه میخوایم موضوع اسناد مثبته رو با هم دیگه بررسی کنیم. میخوام براتون این جلسه که خیلی فکر نمی کنم جلسه طولانی هم باشه بهتون توضیح بدم که اسناد مثبته چیه و در حسابداری ما چه چیزایی بهش میگیم اسناد مثبته، به چه دردمون میخوره، باشون باید چی کار بکنیم و کجاها ازشون استفاده میشه. اسناد مثبته یا تو پرانتز براتون نوشتم اثبات کننده، در واقع اون کلمه مثبتش از مثبت بودن یا مثلا متضادش منفی بودن نمیاد. مثبته به منظور اثبات کننده است. و اسناد مثبته چیه؟ اسناد مثبته مدارک، مستنداتی که دلالت بر وقوع یه رویداد مالی دارن. خیلی خلاصه بخوام بهتون بگم، ما هر کاری که در سازمان خودمون انجام میدیم و اون رویدادی که ما داریم انجام میدیم یک رویداد مالی باشه، این رویداد مالی ما یه سندی هم خواهد داشت. هیچ فرقی نداره چه رویدادی باشه. ما در جلسه گذشته رویداد مالی رو متوجه شدیم که چیه و دونه دونه برگردید جلسه گذشته رو ببینید. تمامی اون رویدادهایی که من براتون به عنوان یک رویداد مالی سبزش کردم همشون دارای اسناد و مدارک میتونن باشن و اون اسناد و مدارکی که وصلن به اون رویداد ما بهشون میگیم اسناد مثبته. اسناد مثبته رویدادهای مالیمون که این اسناد مثبته شکلا و ویژگی‌های مختلفی دارن، همیشه یه مدل نیستن. مثلا من چند نمونه براتون آوردم. این نمونه از فاکتورهایی که شاید شما تو مغازه ها اگه رفته باشید خرید کرده باشین، معمولا اگه ازشون درخواست کنید که یه فاکتورم به من بده، از این فاکتورهای دستی بهتون میدن. دست نویس براتون مینویسن، صورت حساب آقای فلان، آدرس فلان و اون کالاها رو هم اسمش و تعدادش رو مینویسن و حالا شاید براتون امضا و مهرم انجام بدن. یا مثلا اگر خریدی از در واقع شرکت ها داشته باشین، از مثلا وبسایت هایی که در لول شرکتی دارن فعالیت میکنن خرید داشته باشین، مدل کاریشون یه ذره فرق داره. اونا مثلا ممکنه از این فاکتورهای چاپی بهتون بدن. اصطلاحاً اگر فاکتوری مثل این فاکتور باشه در حسابداری ما بهش میگیم فاکتور رسمی، فاکتوری که هم مشخصات فروشنده هم مشخصات خریدار، مشخصات کامل و رسمیش مثل شماره اقتصادی، شماره ثبت، کد اقتصادی، کد ملی یا شناسه ملی، اینا همش داخل فاکتور هستش. حالا در مورد فاکتورهای رسمی من در فصلهای بعدی باز باتون صحبت میکنم. در فصلی که میخوایم حسابداری فروش رو بررسی کنیم خیلی از این موارد با هم خواهیم دید. ولی خود این فاکتورها به عنوان اسناد مثبت تلقی میشن، سندی که به صورت کامل داره به ما میگه چه رویدادی اتفاق افتاده، این رویداد بابت چیه، این رویداد مبلغش چقدره، این رویداد در چه تاریخی اتفاق افتاده، نسبت به چه شخصی در سازمان ما اتفاق افتاده، دلیل اتفاقش چی بوده. قشنگ این فاکتوری که نگاه بکنیم گویای همه چیزه که این رویداد مالی چی هستش و قشنگ سند مستدل و محکمیه که ما میتونیم ازش استفاده کنیم. دیگه چه اسناد مثبته‌ای داریم؟ خب بستگی به نوع فعالیت شرکت ها. مثلا شرکت هایی که کالا دارن، انبار دارن، یه برگه‌ای دارن به اسم حواله خروج انبار که این حواله خروج در سیستم حسابداریشون به فرض مثال ثبت میشه یا دستی ثبت میشه، به انباردار داده میشه. به این شکل نشون داده میشه که این کالا مثلا از انبار خارج شده، انباردار طبق این حواله کالاها رو به خریدار تحویل میده و ازش رسید میگیره. و خیلی چیزای دیگه هم هست. حالا من چند نمونه براتون آوردم، فکر نکنید همینایی که من آوردم هست و تموم شد و رفت.
فیشای تراکنش، حتی این فیشای 8 سانتی یا 11 سانتی که از دستگاه در واقع پوز بیرون میاد و دارای یه سری مشخصات به عنوان اسناد مثبت تلقی میشه. رسیدهای اینترنتی فرقی نداره این رسیده بخواد از اون دستگاه به صورت فیش چاپی در بیاد یا اینترنتی باشه ازش اسکرین شات بگیریم. چیزی که مهمه محتوای داخل این رسیده است، محتوایی که داره به ما یه شماره پیگیری میده، داره به ما یه سری مشخصات میده، تاریخ میده، مبلغ میده و اون شماره پیگیریه و یه سری مشخصات باعث میشن که این مدرک به عنوان مدرک مثبت تلقی بشه. چرا؟ چون بعدا میتونیم از طریق اون شماره ها استعلام بگیریم و صحت سنجی کنیم که این رسیده ما رسیده درستی هست یا نه. پس قطعا اینم به عنوان یه اسناد مثبت شناسایی میشه. دیگه چی؟ رسیدهای بانکی. رسیدهای بانکی هم همه ویژگی‌هایی که بهتون گفتم و دارن. قبوز آب، برق، گاز، هر قبض دولتی که ما در واقع از سازمان آب و برق و گاز و اینا دریافت میکنیم، چه به صورت چاپی چه به صورت اینترنتی، اینا مدارک مثبت تلقی میشه. دیگه چی داریم؟ فرم تنخواه. فرم تنخواه هم مدرک مثبت است. باز میگم ببینید ما به تعداد تنوع رویدادهای مالی که شاید هزار تا رویداد باشه مدرک مثبت مختلف داریم. یه وقت خاطی نکنید فکر کنید همین آسا. من چند نمونه دارم مثال میزنم که ذهنتون یه ذره بازتر بشه. اما فرم تنخواه، ما در شرکت ها یه شخصی رو داریم یا اشخاصی رو داریم به عنوان تنخواهدار یا تنخواهگردان که به عنوان امانت یه مبلغی دستشونه یا مثلا یه کارت تنخواهی دستشونه. این افراد میرن در ماه یه سری خریدای خرد و مثل خریدای خرد و خوراک، نمیدونم خریدای مختلفی که برای ادارجات لازمه انجام میدن. در نهایت ماهانه این هزینه‌ای که کردن رو تو این فرمه میزنن، مبالغش رو میزنن، فیشاشو همراه با این فرم تنخواه به حسابدار میدن که داخل سیستم ثبت بکنه. دیگه چی داریم؟ بلیط‌های حمل و نقل. بلیط‌های حمل و نقل مدارک مثبت تلقی میشن و کلی مدارک دیگه که من اینجا فقط دیگه 5-6 تا نمونه براتون آوردم که بتونین طبق همینا در واقع متوجه بشین که به چه مواردی میگیم مدارک مثبته. چند تا سوال متداولم در رابطه با مدارک مثبت بریم ببینیم که در واقع چی هست. شاید الان که دارید این ویدیو رو میبینید به ذهنتون اومده باشه. من سعی کردم به جای شما فکر کنم چند تا از سوالاتی که تو ذهن شما ممکنه وجود داشته باشه رو پاسخ بدم. سوال اول میگه آیا مدارک مثبت حتما باید چاپی باشند؟ خیر. مدارک دستنویس و امضا شده نیز میتوانن مدارک مثبت تلقی بشن. ببینید اینجا براتون بذارین یه مثال بزنم. مثلا ما حسابدار یه شرکتیم، مدیر شرکت ما میاد میگه آقای حسابدار یا خانم حسابدار تو سیستم ثبت بکن که چک آقای فلانی پاس شد، یا تو سیستم ثبت بکن که مثلا 100 میلیون به حساب فلان واریز شد، 100 میلیون برداشت شد. به عنوان این حسابدار ما به هیچ عنوان بدون مدرک چیزی رو در سیستم نباید ثبت بکنیم، حتی اگه مدیر عامل اینو بگه. چرا؟ چون اگه این کارو بکنیم به عنوان شخص حسابدار و مسئول سیستم حسابداری اگر فردا همون مدیر عامل بیاد بگه که چرا اینجا ما 11 میلیون کم داریم یا اضافه داریم و بهش بگیم خودت گفتی اینو بزن، اینجا میتونه گردن نگیره، بزنه زیرش، بگه که من اینو نگفتم، تو برای چی همچین چیزی ثبت کردی، تخلف کردی، شکایت بکنه ازمون. البته خیلی کم پیش بیاد همچین اتفاقی بیفته، ولی به هر حال در نظر داشته باشید مسئولیت سیستم حسابداری با حسابداره. پس حتی الامکان سعی کنید بدون مدارک چیزی رو ثبت نکنید و اگر دیگه دیدید که مدرکی وجود نداره و مدیرم خیلی پافشاری میکنه که این حتما باید ثبت بشه، ازش دستنویس بگیرین. بگید که خب به من یه دستنویس بده که تو کاغذ قشنگ بنویس در تاریخ فلان از حساب فلان این مبلغ کم شده و فلان، امضا کن. تمام. همون مدرک دستنویس رو تو مدارکتون ضمیمه و بایگانی داشته باشین و دیگه مشکلی برای شما حداقل پیش نخواهد آمد. حالا درستی یا نادرستی اون رویداد مالی به خود مدیر دیگه مربوطه. سوال بعدی، آیا میتونیم سندی رو در حسابداری بدون مدارک مثبت ثبت کنیم؟ همین الان پاسخ سوالتونم دادم. خیر، ما به عنوان حسابدار هیچ رویدادی رو بدون سند حساب، بدون مدارک مستندات نباید ثبت بکنیم. بهتون گفتم
سوال بعدی: آیا باید اسناد مدارک مثبت رو نگهداری کنیم؟ بله، مدارک مثبت در شرکت ها حتما باید جهت صحت سنجی اسناد ثبت شده بایگانی بشن. ببینید شرکت ها ملزم هستن تا 10 سال تمامی مدارکشون رو نگه دارن. اگه وقت بخواد حسابرس سازمان امور مالیاتی بیاد، اگه وقت بخواد حسابرسای مستقلی بیان شرکت حسابرسی کنن، تا 10 سال میتونن از ما مدارک بخوان و اگه دست بزنن روی سندی بگن که این سند چیه، برو برای من مدارک مثبتش رو بیار، اگه ما نداشته باشیم اون موقع برای ما مشکل پیش میاد. پس بله 100% باید تمامی مدارک رو نگه داریم. باز اینجا برمیگردیم به سوال اول، بهتون گفتم به عنوان حسابدار نباید چیزی رو به عنوان مدارک ثبت بکنیم. بعدن اگه مدیر عامل هم به ما گیر نده، ممیز در واقع سازمان امور مالیاتی به ما ممکنه گیر بده بگه این چیه، ممکنه اون شرکت های حسابرسی که میان شما رو حسابرسی میکنن اون رویداد شما رو زیر سوال ببرن. برای همین حتما باید مدارک مثبت وجود داشته باشه. سوال بعدی: جهت صحت سنجی از چه اموری استفاده میشه؟ مثال بزن. جهت اینو من نوشتم سوال رو یادم نیست. جهت صحت سنجی از چه اموری استفاده؟ سوال قبلی ادامه سوال قبلیه. من اینو چون سوالا رو یه ذره تون می نویسم ممکنه یه سری چیزا تو ذهنم باشه همینطوری بنویسمش. سوال قبلی میگه آیا باید اسناد مدارک مثبت رو نگهداری کنیم؟ میگیم بله باید نگهداری کنیم جهت صحت سنجی. در ادامه سوال بعدی میگه جهت صحت سنجی از چه اموری؟ خب مثل اینکه این سوال یه ذره مورد داره. ببینید الان بهتون توضیح دادم. حالا من اصلا کاری با پاورپوینت ندارم که یه ذره قاطی کرده، یعنی خودم اشتباه نوشتم میخوام گردن پاورپوینت بندازم. جهت صحت سنجی از همین مواردی که خدمتتون گفتم، یعنی ما به عنوان حسابدار ملزم هستیم که تمامی رویدادها رو طبق اسناد ثبت بکنیم و اگه یه وقت به هر دلیلی هر شخصی بخواد سیستم ما رو ببینه حسابرسی بکنه، ما باید اون مدارک رو تحویل بدیم تو اون پوشه ها و بایگانی هایی که داریم، باید تحویلشون بدیم و در واقع برای صحت سنجی از تمام رویدادهای مالی دیگه این سوال که خیلی ساده است. نحوه بایگانی اسناد به چه صورته؟ اگه ما بخوایم اسناد مثبت رو در کنار در واقع بقیه موارد بایگانی بکنیم، اسناد مثبت رو اگه بخوایم بایگانی بکنیم چجوری این کار رو بعد انجام بدیم؟ نحوه بایگانی کردن اسناد من یه قسمت حتما براتون ضبط میکنم در آینده که شما چجوری فایل بندی کنین، پوشه بندی کنین، به درستی بتونید بایگانی بکنین اسناد و مدارک رو که در آینده بتونید از اونها استفاده بکنید و به حسابرسا ارائهشون بدید. بچه‌ها این قسمت تموم شد. من خیلی قسمت تئوری شکلی بود و اصلا شاید خیلی از مؤسسات و مجموعه ها شما برید حسابداری یاد بگیرید. اینقدر که من باز کردم یه موضوع خیلی ساده به اسم اسناد مثبت رو، این کارو براتون انجام ندن. یعنی شاید خیلی از کلاس‌ها برید یه دونه فاکتور بزنم بگن به این میگن اسناد مثبت، ولی خب من کلا عادتم اینه که وقتی یه موضوعی رو میگم دوست دارم خیلی از نکات همراه با اون موضوع رو هم آموزش بدم، چون واقعا این نکات خیلی به درتون میخوره. مثلا همین نکته که شما بدونید بدون سند و مدرکش رویدادی و نباید ثبت کنین، خودش به اندازه کل در واقع سرفصل‌های حسابداری میارزه، چون یه روز یه جا ممکنه شما رو گیر بندازه ندونستن این موضوع. و خب با دونستن همین نکات ساده شما خیلی از چیزا در آینده براتون پیشگیری میشه و مشکلات کمتری انشالله براتون در بحث حسابداری، مشکلات کمتری که نه به هیچ عنوان مشکلی انشالله براتون به وجود نمیاد. اما در قسمت بعدی میخوایم موضوع جذاب سند حسابداری و اجزای سند حسابداری رو بررسی بکنیم. قسمت خیلی خیلی خوبیه، حتما ببینید. قسمت خوب که نه، قسمت خیلی مهمیه و اصلا از دستش ندید. کل بحث حسابداری دیگه داره شروع میشه، یعنی ما کم کم داریم بعد تئوریامون تموم میشه، نگیم تموم میشه چون بازم کلی تئوری دیگه داریم، ولی کم کم بخش عملیمون هم داره شروع میشه و من خیلی از این موضوع خوشحالم که دیگه داریم خیلی تخصصی تر بحث آموزش حسابداری رو در این دوره نگاه میکنیم بهش. خیلی ممنون که این ویدیو رو تا آخر تماشا کردین. اگه از این ویدیو خوشتون اومد، اگه دوست داشتید که از حساب تویوب حمایت بکنید،
لطفاً کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید. در اینستاگرام، گروه تلگرام میتونید ما رو دنبال کنید. وبسایتمون هم هست، اگه در گوگل به فارسی بنویسید حساب تویوب وبسایت براتون بالا میاد. مثل همیشه ما رو از نظرات خودتون بی‌نصیب نذارید. این نظرات شماست که به من دلگرمی میده و به من این حس میده که همراه من هستید و من با انگیزه خیلی بیشتری و سرعت خیلی بیشتری براتون آموزش‌ها رو تهیه میکنم. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.